امر مرسومی هست که برای مثال وزارت امور خارجه آمریکا بودجه ای رو در اختیار سازمان‌های گوناگونی واسه یک سری برنامه‌های خاص قرار بده، به این صورت عمل میشه؟ بله دقیقاً همون جوری که دولت آمریکا صدای آمریکا، وایس آف آمریکا و رادیو فردا رو به وجود آورده برای اینکه صحبت آزادی بشه در مورد خبرهای ایران، خبرهای بین‌المللی، همون طور هم کنگره آمریکا یک بودجه به وجود آورده که وزارت امور خارجه آمریکا اینو خرج میکنه برای پروموت کردن دموکراسی و حقوق بشر در داخل ایران، و از همین راه پروژه‌های مختلفی الان وجود دارن و توان یکی از اونها هست. شما اشاره کردید که امکان تبادل فرهنگی و آموزشی بین کاربران یا دانشجویان با اساتید وجود داره، به نحوی میتونن با هم رابطه داشته باشن. این اساتید یا نهادهای آموزشی چه کسانی هستن، چه نهادهایی هستن؟ بله، جزوشون دانشگاه جورج واشنگتن هست، همونجوری که گفتم، خانه آزادی فریدم هاوس، آلبرت شنکر اینستیتوت، یک ارگانیزیشن به نام نیو تاکتیکس که در از کار اصلیشون این هستش که هیومن رایتس اکتیویزم رو به کسای مختلف در جاهای مختلف درس بدن، مخصوصا کسایی که در شرایط خیلی سختی هستن، که یعنی امنیت خودشون دائما در خطر هست ولی میخوان که اینو فعالیت رو داشته باشن. و چند تا ارگانیزیشن دیگه و دانشگاه دیگه هستش که به زودی با اونا هم خواهیم همکاری به وجود آورد. برداشت من اینه که شما بیشتر علاقمند هستید با فعالین مدنی یا کاربرانی در داخل ایران در ارتباط باشید، اونها از طریق اینترنت این آموزه ها رو فرا بگیرن. با توجه به فضای امنیتی که در ایران وجود داره، مشکلات ماهای اخیر، آیا مسئله خاصی براشون به وجود نمیاد؟ از نظر امنیتی شما چه امکاناتی رو فراهم کرده؟ ما یه بخشی داریم در خود سایت توانا که توضیح میدیم همه کارهای تکنیکی که کارهایی که کردیم که خود سایت توانا رو سکیور نگه داریم، امن نگه داریم و همه نو کامیونیکیشن هایی که در اون سایت توانا میشه امن باشه. ضمناً درس میدیم، یعنی توصیه میکنیم کارهای مختلفی که دانشجوها میتونن بکنن از اون طرف از ایران که خودشون رو امن‌تر نگه دارن. ولی بگم که اگر که بیان در یک کورس توانا شرکت بکنن یا سایت توانا رو بخونن، فرقی نداره با کار دیگه‌ای که در فضای اینترنتی بکنن، مثلا روزنامه روز آنلاین رو مثلا میخونن یا بالاترین رو میخونن، در از توانا خوندن توانا یا شرکت کردن در کورس توانا فرقی با اون نداره. چرا؟ برای اینکه اسم خودشون رو استفاده نخواهن کرد هیچ وقت در کورس توانا، و دیگه یعنی چیز دیگه ای نیست که فرقی بکنه بین از توانا با سایت های دیگه در است. یعنی با توجه به والا امکانات کمی که در ایران وجود داره، بعضی وقتا سایت ها رو فیلتر میکنن، سرعت اینترنت پایینه. فکر میکنید که چگونه تجربه ای باشه در این زمینه، چه تدابیری اندیشیدید؟ ما یه دونه از کلاسایی که درس میدیم، آقای نیما راشدان قراره این کورس رو به زودی درس بدن، راجع به اصلا امنیت سایبری هست و کسایی که واقعا علاقه زیادی دارن به این موضوع و میخوان به کسای دیگه هم در داخل کشور درس بدن راجع به امنیت سایبری. فیلترینگ که خب البته باعث تعجب، ما هنوز سایت توانا فیلتر نشده، ولی خب حتما میشه، همون جوری که همه سایت های حقوق بشری بالاخره میشن. ولی خب بهترین راه اینه که خود کسایی که داخل هستن از فیلتر شکنهای مختلف استفاده بکنن که به توانا دسترسی داشته باشن. ما در دو سه هفته آینده یک ورژن توانا رو به وجود میاریم که به اصطلاح لو بندویت هست، یعنی کسی که خیلی سرعت اینترنتش هم کم باشه باز به تمام ریسورس های توانا میتونه اکسس داشته باشه، از جمله کلاس ها. ظرف همین مدت کوتاه که شما این سایت رو راه اندازی کردید، استقبال چگونه بوده؟ چه تعدادی با شما در تماس هستن؟ چند نفر کاربر از این سایت استفاده کردن؟ خیلی باعث تعجب بوده که خیلی خیلی موفق بودیم تا حالا از نظر مقدار اپلیکیشن هایی که از داخل میگیریم. از این بابت خیلی خوشحالیم که حدوداً برای هر اوپنینگی که داریم 4 یا 5 نفر اپلای کردن، یعنی حدوداً 20% از کسایی که اپلای کردن رو میتونیم قبول بکنیم. امیدواریم که کورسای بیشتر بتونیم بذاریم که تا
اونجا که میتونیم همه رو بتونیم اکامدیت بکنیم بیاریم تو کلاس ها. ضمناً تو فیسبوک خیلی فعالیت زیادی داریم، الان 2 ماه هست که توانا افتتاح شده به اصطلاح و بیشتر از 2000 تا دوست داره توانا در فیسبوک. تویتر خیلی منابعی مختلف توانا رو ریتویت میکنن، برای همدیگه میفرستن، مخصوصا این تجربیات کشورهای دیگر رو. و کلن مطبوعات، مخصوصا مطبوعاتی که در مورد چیزای هیومن رایتس ایران توجه میکنه، خیلی استقبال کردن تا حالا. برای من از شرکت شما در برنامه شبانه سپاسگزارم. پس دوستانی که میخوان آگاهی های بیشتری در این رابطه داشته باشن میتونن مستقیم به سایت توانا.org مراجعه کنن. بله خیلی ممنون، با سپاس فراوان براتون آرزوی موفقیت میکنم. مرسی، خیلی ممنون.